عرض سلام و درود دارم خدمت همگی دوستان. امروز 8 آگوست 2024 و 18 مرداد ماه 1403 هستش. من محمود شاپری ام و خیلی خوشحالم که در این کامیونیتی همراه شما دوستان هستم. خب در ادامه تست هایی که ما در واقع از مارکت اسکینر داریم میگیریم، ادامه حرکت قیمت رو قراره با استفاده از این تستی که داریم میگیریم در واقع برای یک روز آینده بازار نوسان بیت کوین رو بتونیم تشخیص بدیم و سقف حرکت و کف حرکت رو بتونیم بر اساس اون پیش بینی کنیم. خب در روز گذشته بذارید ما یک در واقع پیبک بزنیم به روز گذشته ببینیم که در واقع ما تحلیل ما چه بود. تحلیل ما این بود که در واقع حرکت به سمت حرکت نزولی داخل بازار آپشن دیده میشه و سقف حرکت رو مایه 59000 گذاشتیم و می‌بینیم که حرکت به سمت بالا آغاز شده. بعد از این در واقع ریزش که اینجا داشتیم روی 54700 متوقف شد و با دو تا کندل خوب خودش کشون بالا و سقف در واقع 58000 رو رد کرده و خب این حرکت میتونه ادامه دار باشه به سمت بالا و سقف امروز 59000 هست و اینجا ما میتونیم به دنبال مقاومت باشیم روی بیت کوین برای امروز. و خب بعد ببینیم که برای فردا ما چه حرکتی رو داریم. ما با استفاده از مارکت اسکینر دیتا رو میخوایم بگیریم برای فردا، یعنی 9 آگوست. سررسید 9 آگوست رو بگیریم. خب سررسید 9 آگوست هم یک سررسید بسیار مهم هست چون که آپشن های زیادی منقضی میشن، در واقع اکسپایرشون به سر میرسه و خب ما از 2 روز گذشته برای امروز از دیتا ست 2 و دیتا ست 1 برای فردا دیتا ها رو فچ کردیم. خب بذارید ببینیم دیدشون به بازار چه هست. ببینید خب برای دیتا ست 1 خب حرکت نزولیه، حرکت به شدت نزولیه و حرکت فراتر از همین جایی که هست تقریبا 56000 رو نمیبینه. یعنی فردا انتظار ریزش زیر 56000 رو دارم و حرکت نزولی میتونه به شدت باشه. ببینید با توجه به کلیت در واقع کال و پوت های خریداری شده و فروخته شده. برای دیتا ست 2 اما یکم متفاوته نمودار. ببینید نموداری که ما داریم اینجوریه که حرکت به سمت بالا رو میبینه، اما کجا؟ فراتر از 58500. یعنی ما اگر بتونیم حرکت صعودی داشته باشیم به سمت بالا طبق دیتا ست 2 58500 رو به خوبی رد کنیم، برای فردا میتونیم انتظار یک صعود پرقدرت داشته باشیم. پس ببین اینجا دارن یک صعود پرقدرت میبینن فراتر از نایه 60000 61000. از اون طرف اگر ما نتونیم در واقع 58500 رو رد کنیم، به نظر میاد که حرکت نزولی ادامه دار باشه و زیر 53000 حرکت رو میخوام. ببین اینجا این چاله‌ای که اینجا به دست اومده اینجا نمیخوام قیمت باشه، برای فردا تو این ناحیه نمیخواد باشه، یا زیر 53000 یا بالای 58500. این دو تا ناحیه رو دارن با توجه به دیتا ست 2 دارن میبینن. خب بذارید ما برای دیتا ست 1 فیلتر کنیم ببینیم که دیدشون آیا عوض میشه یا نه. بله اینجا دید عوض شده و ببینید حرکت صعودی رو هم دارن میبینن اینجا. ببینید از 7 آگوست، یعنی از دیروز حرکت صعودی رو دارن میبینن فراتر از 59000 و زیر حرکت نزولی زیر 54000. پس یک دید صعودی هم دارن دیتا ست 1 و خب اما کلیتش نزولیه. اگر ما تمام دیتا رو بخوایم بگیریم نزولی هست، یعنی از 2 روز پیش حرکت‌های نزولی دارن توی بازار می‌بینن، اما از 7 آگوست یعنی از دیروز به نظر میسه این دید نزولیه به پایان رسیده. ببینید اینجا و یک حرکت صعودی هم به هر حال توی بازار دارن می‌بینن. خب ما ریز میشیم توی این و ببینیم که چه دیدی داره. خب ما تمام کال و پوت های خریداری شده رو فیلتر می‌کنیم و بر اساس اون ببینیم که حرکت قیمت چجوریه. تمام کال و پوت های خریداری شده حرکت فراتر از 59000 رو میبینن و زیر 54000 الی 53000. برای دیتا ست 2 تمام کال و پوت های خریداری شده خب ببینیم حرکت رو کجا میبینن. تمام کال و پوت های خریداری شده حرکت رو فراتر از 59300 و زیر
53000 تقریبا میبینم. پس این 53000 و 59500 رو در نظر داشته باشین، به یادتون باشه. اما برای تمام کال و پوت‌های فروخته شده در دیتا ست 1 ما حرکت نزولی رو داریم میبینیم. این سقف حرکت دقیقا همین جایی که هست. این قیمت 58700 الی 50 بله همون 58700 سقف حرکت رو دارن میبینن و زیر اون کف حرکتی رو حدودای 50900 و 51000 دارن میبینن. و بر اساس دیتا ست 2 تمام کال و پوت‌های فروخته شده سقف حرکت رو 59200 و کف حرکت رو 53000 میبینن. برای یک دید نزولی توی بازار هست به هر حال که ما باید زیر نظر بگیریم. خب این کل حجمی که هست این 6600 تا ما حجم داریم برای فرد. خب پس حجم قابل قبولی هست. 4200 تاش به کالها اختصاص یافته در دیتا ست 1 و برای پوت ها 2400. پس می‌بینیم که دید کالها به بازار در واقع بیشتر هست. اما کالهای بیشتر چی رو داره نشون؟ ببینید این حرکتی صعودی نیست برای کالها. تمام کالهای خریداری شده و فروخته شده در نهایت دارن حرکت ریزشی رو میبینن و کجا؟ زیر 58000. زیر 58000 رو دارن میبینن و از اون طرف 53000 به نظر کف حرکتی هست به کالهای خریداری شده و فروخته شده. بذارید برای سررسید برای دیتا ست 2 هم ببینیم. این تمام کالهای خریداری شده و فروخته شده. ببینید اینجا دید متفاوت. اینجا دید متفاوتی بین بازار در واقع بین این دو تا دیتا ست هست، بین ریتیل ها و غیر ریتیل ها و حرکت رو فراتر از 58000 دارن میبینن. به شدت هم صعودیه. از مجموع 14000 تا فکر می‌کنم 14000 تا بود. بذارید ببینیم کل 14000 تا نزدیک 8000 تاشون کاله و 6000 تاشون پوته. بر اساس این دیتا ست 1 دید نزولی داره، دیتا ست 2 کالهای دیتا ست 2 دید صعودی به شدت صعودی داره. پس اینجا یک دوگانگی بین این دو تا دیتا ست داریم می‌بینیم. برای تمام پوت‌های خریداری شده و فروخته شده خب می‌بینیم که حرکت نزولی دارن. دیتا ست 1 حدود 2400 تا پوت داریم که سقف حرکت رو برای فردا 56000 تقریبا دارن میبینن و زیر اون رو دارن میبینن. توی بازار به شدت پوت ها نزولی هن و زیر 50000 اتفاقا به شدت سود میکنن. زیر 50000 به شدت سود میکنن این پوت ها. برای دیتا ست 2 در واقع تمام پوت های خریداری شده و فروخته شده این پوت ها تقریبا مثل همن، یعنی دیتا ست 2 و دیتا ست 1 حرکت رو فراتر از 56000 نمیبینن برای فردا و زیر اون دارن میبینن و همین این یک جالبه. این جالبیش اینه که پوت ها دید نزولی دارن ولی کال ها توی دیتا ست 1 دید نزولی دارن، توی دیتا ست 2 دید صعودی دارن و پوت ها ولی هم نظر هستن با هم، به نظر حرکت نزولی دارن توی بازار میبینن و بر اساس اون ما میتونیم خب حرکت قیمت به سمت بالا همچنان ادامه دار باشه. ببین دارن یک ناحیه رو دارن میبینن. ببین دوستان این ناحیه‌ای که در واقع دارن میبینن این ناحیه است. ببینید این ناحیه، اگر این ناحیه دیدی که دارن اینجوریه که به طور کلی اگر ما بتونیم فردا بالای این ناحیه ببندیم 58000 الی 59000 ما یک حرکت صعودی به سمت بالا داریم و اگر نتونیم ببندیم در واقع سقف حرکت رو 59000 الی 59000 الی 60000 داشته باشیم یک حرکت نزولی به شدت نزولی داریم زیر کجا؟ زیر 54 الی 53000. این حرکت ما در ویدیو دیروز یک طرحی رو کشیدیم روی نمودار. ببینید بذارید من کمی زوم کنم. این یک طرحی کشیدیم، این طرح بود که حرکت به سمت بالا انجام شده و همینجوری میتونه ادامه دار باشه. اینو ما کشیدیم دیروز که تا کجا؟ تا 60000 و بعد یه حرکت نزولی. این دید نزولی معامله‌گران بازار آپشن رو اینجوری ما بیان کردیم که در نهایت یک حرکت نزولی رو میتونن محتمل باشن چون که دیدشون به بازار نزولیه
بنابراین این دو تا ناحیه خیلی ناحیه مهمی هست، 58000 الی 60000. و اگر ما بتونیم در هفته در واقع در همین 2 روز آینده بتونیم رد کنیم، خب حرکت صعودی میتونه آغاز بشه. حالا ما میتونیم دیتاهای بیشتر آپشن رو مورد توجه قرار بدیم. ما فعلا برای فردا میتونیم در واقع سقف حرکت و کف حرکت رو داشته باشیم. کجا؟ بذارید من رسم کنم. ببینید ما میتونیم حدود در واقع همین 59000 سقف حرکت رو داشته باشیم برای فردا و کف حرکت رو جای حدود 53000 بگیریم. چرا که در واقع حرکت نزولی توی بازار دیده میشه، اما کف رو به نظر 53000 میده. من اینو قرمز میکنم. و از اون طرف ناحیه حمایتی که دارن میبینن، بذارید من توی روزنامه ببینم. ناحیه حمایتی که دارن میبینن ناحیه 50000 این 50500 در تمام کالوپوت‌های خریداری شده و فروخته شده، 59500 الی 49000. این ناحیه‌ای هست که برید شما خودتون بررسی کنید. این ناحیه رو به دست میارید بر اساس در واقع تمام کالها و پودهای خریداری شده و فروخته شده تفکیک کنید. این ناحیه هست که به عنوان ناحیه حمایتی میدونم و اگر بخواد حرکت نزولی انجام بشه به نظر میرسه که اینجا متوقف بشه و حرکت به سمت بالا داشته باشه. به طور کلی ما ناحیه نوسانی برای فردا رو هم میتونیم در واقع همینجا داشته باشیم. شاید یک تثبیتی داشته باشیم روی همین ناحیه 59000 الی 53000 و بعد ببینیم که چه اتفاقی میفته. خیلی ممنونم که تا اینجای ویدیو همراه من بودید. اگر سوالی پیشنهادی دارین در مورد این نوع تحلیل حتما در کامنت ها مطرح کنید. تا ویدیو بعدی، خدا نگهدار.